سلام به روی ماهتون دخترا، سحر قرچیان هستم و اینجا بافتنی قشنگ است. من اومدم با یه کلاه خوشگل خیلی ساده به ساده ترین شکل ممکن بهتون یاد میدم این کلاه خوشگل رو ببافید که پسرونه است، مردونه است، اسپورت میتونن آقایون استفاده داشته باشن هم خانوما. برای هر دوتا شیک و خاصه. و از اون مهمتر این بار بهتون یاد میدم روی 2 میل ببافین. حالا اینجا 5 میل من، چون که میدونید دیگه من همیشه 5 میل دستمه. روی 2 میل یعنی بافت رفت و برگشت و بافت بدون درس. هر دوتاش رو بهتون یاد میدم. روی آموزش های قبلی اول بافت بدون درس رو میگفتم، بعد بافت 2 میل رو. دوستانی که 2 میل میپسندن با 2 میل راحت ترم و میلگرد 40 سانت دسترس نبود میکردن آموزش کجاست. پس این بار اول روی 2 میل میبافم. اگر که خواستید روی میلگرد 40 سانت ببافید شما باید این نمونه رو ببافید، به خاطر اینکه اندازه دستتون بیاد. و بعد اندازه رو میگیریم، ببینیم که چند تا دونه سر بندازیم، بافت رو ادامه میدیم. پس اگر میلگرد 40 سانت داری میخوای بدون درز ببافی، بافت نمونه رو بباف و بعدش برو روی میلگرد 40 سانت سر بگیر و بباف. اگر که خواستی بافت با درز باشه این آموزش رو نگاه کن، نکته برداری داشته باش و بعد شروع کن به بافتن. مرسی که اینجا هستی و من همراهی میکنی. ممنونم که با کامنت های قشنگت بهم انرژی میدی برای آموزش های بیشتر. اینجا بافتنی قشنگت پر از آموزش های مفید. این هدبند رو که خیلی دوست داشتید آموزشش هست. گلدوزی هم بهتون یاد دادم، میتونید ساده ببافید یا با گلدوزی. یه کلاه شل خیلی قشنگ و ناز. ببینید شما طرحشو، کلاه ساده با بافتنی قشنگه بی نیاز از هر کانال دیگه ای هستید، هم 2 میل هم قلاب. بله من هر دوتاش رو آموزش دارم، مثل این کلاه که قلابه و دیگر آموزش ها. کانال رو سابسکرایب کنید که بقیه آموزش ها رو هم ببینید. زنگوله رو روشن کنید که از آموزش های بعدی زودتر خبردار بشید. این بار اول با درز یاد میدم و میگم که چطور اندازه بگیرید. در انتها بدون درز میبافیم. پس با دقت ببینید. این بافتی رو که الان میخوام روی 2 میل ببافم، برای بافت نمونه حتی اگه بخواید بدون درز ببافید باید ببافید، چون بدونیم که چند تا دونه میخوایم سر بندازیم. این چند تا سر بندازم خیلی مهمه و من هر بار میام تکرار میکنم، میگم که چند تا سر بندازیم. چند تای من با چند تای شما متفاوته. به چند دلیل. من برای این بافت از این کانوا استفاده کردم. آلیز لانا گولد هستش. شماره رنگش 55، اون یکی هم که خب مشکیه دیگه. 100 گرم 240 متره. با میره 4 یا 6 بافت، 4 تا 6 میبافه. من با 3.5 بافتم. متفاوته دیگه، بستگی به دست داره و این همون نکته است. این نخمون، این که دست بافتمون صف باشه یا شل باشه، تعداد دانه ها فرق خواهد کرد. سومین مورد دور سر هستش. بله دور سرها متفاوته دیگه. من یه جدولی براتون بعدم میذارم اینجا که قدر رو میگم، از اون میتونید استفاده کنید. برای سنین مختلف همه نمیتونید با یه سایز ببافیم. پس منی که الان 80 تا بافتم با این کانوا آلیز لانا گولد، دستم هم معمولیه و میل شماره 3.5 بافتم. برای بزرگسال اوکی شد. اندازش رو هم بهتون میگم که بهتر بتونم اندازه بزنم. تا زدم بافت رو، این بعد ضرب در 4 بشه 12 سانته، یعنی دور سر 48. البته که 2 سانت هم کمتر گرفتم چون باز میشه. هر چقدر باز تر بشه بهتر خودشو نشون میده. ببینید به این صورت. برای دور سر 50 من 80 تا دانه سر گرفتم. قدشم 22 شده. 22 و نصف کلاف از هر رنگ مصرف شده. حالا بریم با هم یه نمونه ببافیم. این نمونه‌ای که میبافیم هم نمونه هستش، هم روی این بافت ما بافت این مدل رو روی 2 میل یعنی با درز یاد میگیریم.
اینجا رو ببینید مدل ما 4 تا دانه هستش که طی 4 رج تکرار میشه. من اینجا برای نمونه کشباف رو با سفید سر میندازم، اما شما باید با مشکی سر بندازید. 2 تا نخم حتما ضخامتاشون یکی باشه. گفتم بهتون 100 گرمی که 240 متر برای این بافت مناسبه. اگه خواستید میتونید از کانوای نازکتر یا هر کانوایی استفاده داشته باشید. فقط توجه داشته باشید این کلاه استفاده میشه، کاربردیه، پس کانوایی استفاده بفرمایید که کیفیت داشته باشه. کانوای بی کیفیت استفاده نکنید. و اگر از کانوای نازک استفاده کردید طرحتون مثل طرح من نیفتاد، بدونید که به خاطر تفاوت کانوا هاست. شروع میکنیم به سر گرفتن برای بافت با درز، یعنی روی بافت 2 میل که الان من 5 میل برداشتم به خاطر اینکه تعداد دانم کم هستش. اشکالی نداره که از این میل ها 2 میلی که تهش بسته هستش یا میل سیمی بلند استفاده کنید. برای بافت با درز از هر 2 تا میتونید استفاده داشته باشید. 1 دانه روی میل میگیریم و بعد ضریب 4 به علاوه 2. ضریب 4 یعنی اینکه 4 مرتبه تکرار میشه. این 4 دانه تکرار میشه. 1 مرتبه، 2 مرتبه، 3 مرتبه، 4 مرتبه. 4 ضرب در 4 16. 4 ضرب در 3 12. با ماشین حساب هم میتونید حساب کنید یا اینکه دونه دونه اینا رو با هم جمع بزنید که پیشنهاد نمی‌کنم، همون ماشین حساب اوکی تر. و برای اینکه ما داریم الان نمونه میبافیم مثل من 14 تا دانه سر بگیرید. میشه 3 مرتبه تکرار 4 تا دانه به علاوه 2 تا ابتدا انتها. دانه هامون رو خیلی سفت سر نمیگیریم خاطر اینکه این لبه باف باید کشسانیش رو داشته باشه. 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 و 14. انتهای نخ رو گره میزنیم. میخوایم که کش بافت ببافیم. دانه اول نبافته نخ رو میبریم پشت بافت، زیر میبافیم. دوباره نخ میاد روی بافت، رو میبافیم، زیر میبافیم. دارم معمولی میبافم روی بافت 2 میل. روی گرد بافی اروپایی میبافیم، ولی اینجا دارم معمولی میبافم که دوستانی که وارد نیستن راحت بتونن این کلاه رو ببافند. همینطور تا انتها زیر و رو میبافیم. دانه آخر از سمت چپ زیر بافته میشه. برمیگردیم. دانه اول نبافته نخ میره پشت بافت، زیر میبافیم، رو میبافیم، زیر میبافیم. به همین صورت کش بافت رو میبافیم. چند سانت میبافیم؟ برای بزرگسال 5 تا 6 سانت، برای سن کمتر 4 تا 5 سانت. دیگه برای بچه ها هم که 3-4 سانت اوکی، کودک یعنی. تا اینجا ما این کش بافت رو باید ببافیم. حالا من چند رج میبافم؟ الان دارم با میل 3 میبافم. کش بافت رو با میل کمتر میبافیم و مدلمون رو با میل نیم شماره بزرگتر میبافیم. از اونجایی که من دارم نمونه میبافم 2 رج دیگه بافتم و برگشتم و میخوام با نخ توسی برای شما ببافم که کامل توی بافت دیده بشه. البته که این کلاه رو با مشکی بافتم چون همون فیلم گرفتم. خب حالا ببینید ما 4 رج داریم، درسته؟ اول اینکه این دانه اول و آخر اصلا جزء بافت نیستن، با همین رنگ زمینه بافته میشه. از دانه دوم به بعد بافت مدلمون شروع میشه. همینجا نخ رو گره میزنم. اینو گره روی بافت میزنم اما باید بیفته بره پشت بافت. حالا بهتون میگم. ببینید الان دانه اول رو که نبافته میگیریم، نخا رو میبریم پشت بافت به این صورت. رفت پشت بافت. حالا 1 دانه با رنگ اول میبافیم. تمام بافت زیر هستش و اینکه باید دیگه میل رو عوض کنیم. پس میل نیم شماره بزرگتر برمیدارم که الان این 3.5 هستش.
دانه اول نبافته، یک دانه زیر. حالا اینجا ما باید این رو نشونه قرار بدیم به این صورت که این رنگ کاموامون که رنگ دوممون هست همیشه روی بافت قرار میگیره و رنگ زمینه همیشه زیر قرار میگیره. بافتم دانه اول رو. دانه بعدی ببینید نگاه کنید این نخ میره اینجا، از زیرش رنگ اول میاد بالا و یک دانه میبافیم. پس شد یک دانه رنگ دوم، یک دانه رنگ اول. بگم توسی سفید دیگه، درسته؟ پس یک دانه توسی بافتم، یک دانه سفید. به خاطر اینکه کمتر اشتباه برامون پیش بیاد و ما بتونیم خیلی راحت این بافت رو ببافیم، ببینید الان یه توسی سفید، دو تا توسی میشه و وقتی که بخوام تکرار بعدی رو ببافم، یه توسی میاد کنار این دوتا قرار میگیره روی این بافت. بهتون نشون بدم. این بافت بهتون نشون میدم. ببینید سفید، مشکی، دوتا سفید، این 4 تاه و این بافت تکرار میشه سفید، مشکی، دوتا سفید. میبینید 3 تا سفید پشت سر هم میفته. این خاطر من بهتون این کلک رو یاد میدم. الان یه توسی بافتیم، یه سفید بافتیم، این دوتا رو میذاریم کنار و از اینجا به بعد بافتمون به این صورت میشه. 3 تا توسی، یه سفید، 1 2 3. تمام بافتمون از زیر هستش. نخو همینجا نگه میداریم، از این زیر سفید رو بالا میاریم و یک دانه میبافیم. دوباره این نخ میره پایین، از روش رنگ دوم بالا میاد. 1 2 3. دوباره نخو بالا میاریم از زیرش، یک سفید میبافیم و این پشت نخو میبینید به اندازه باید رد بشه، نخ نباید کشیده بشه. در انتها بعد از اینکه تکرار رو بافتید میرسیم به دانه های انتهایی، 2 تا توسی میمونه، اون 2 تا رو میبافیم و همینطور که گفتم دانه آخر همیشه با رنگ زمینه از زیر بافته میشه. تا اینجا. اول ببینید، یادداشت کنید و بعد شروع کنید به بافتن. تفاوتش با بافت بدون درس اینجاست. رجهای زوج و پشت بافت میبافیم. رج دوممون اینجا بهتون دوباره نشون بدم. ببینید اینجا این 4 تا رو که در نظر بگیریم، یه دونه سفید بعد ببافیم، 3 تا مشکی، اما از اون طرف داریم ما میبافیم، پس میشه 3 تا مشکی، یه سفید. خدا رو شکر کارمون راحت تره. اینجا میره شماره 3.5. دانه اول نبافته، 3 تا باید، اونجا گفتم مشکی، اینجا رنگ زمینه، 3 تا رنگ زمینمون رو میبافیم. 1 2 3. چی بافتم؟ رو. 3 تا رو بافته شد. حالا نخ رنگ زمینه همیشه پایین میمونه دیگه، پایین میمونه. از بالا سرش نخ رو میاریم بالا، رنگ دوممون رو، و رو بافته میشه. 1 رو. و میبینید این نخ باز این پشت باید به اندازه کشیده بشه. نگه میداریم، از زیر میاریم بالا، دوباره میشه 3 تا رو، نخ میره پایین، رنگ دوم میاد بالا. ببینید اینجا نگه میدارم و میبافم که به اندازه کشیده بشه. نگه میداریم، رنگ زمینه میاد بالا، 3 تا رو پایین میمونه، رنگ دومو میاریم رو میبافیم. خب و دانه آخر برای اینکه بافتمون تمیز در بیاد، این دانه رو گذاشتیم رو بافتمش. یعنی این دوتا حساب نمیشه، برمیگردیم. این دوتا نخم هم جنسشون یکیه. رج سوم مثل همین گرد بافی هستش. 3 تا
رنگ زمینه، یکی رنگ دوم و همین بافت تکرار میشه. دانه اول که نبافته هستش 3 تا رنگ زمینه که همین برای ما سفید هستش. دانه اول نبافته 3 مرتبه میبافیم. 2 3. دانه بعدی رو باید با رنگ دوم ببافیم. اول یک کوچولو این نخو میکشیم که این دانه برگرده سر جاش. واردش میشیم از رو. ببینید از رو، یادمون نره. دانه رو میبافیم. دوباره نخو همینجا روی بافت نگه میداریم. از زیر بافت نخ رنگ زمینه میاد بالا، 3 تا زیر بافته میشه. دوباره میره پایین، از روی نخ رنگ زمینه رنگ دوم میاد بالا، زیر میبافیم به این شکل. از زیر بافت رنگ زمینه میاد بالا، 3 تا میبافیم. 1 2 3 و دانه آخر نخ رو از رو میاریم، زیر میبافیم. این دانه آخر مدلمون هستش. دانه حاشیه زیر بافته میشه. برای نمونه من 3 تا سر انداختم. همین بافت تکرار میشه. رج اول آخرش 2 تا زیر بود. گفتم دیگه با دقت اول یاد داشت. برمیگردیم برای رج 4. اینجا رو ببینید. رج 4 2 تا با رنگ دوم بافته میشه. رنگ زمینه یه دونه با رنگ اول. و مثل رج اول بهتره که این اولش رو ببافیم بذاریم کنار، بعدش تکرار رو ببافیم. پس میشه اولا اینکه از اون ور میایم، یعنی ببینید این 4 تا دونه هستش. این 4 تا رنگ دوم، رنگ اول، 3 تا رنگ دوم. به این صورت تکرار میشه. برای رج 4 برمیگردیم. همین ابتدای رج یه نکته‌ای وجود داره. ببینید ما الان باید دانه اولمون رو با این رنگ دوم ببافیم. اگه بخوایم الان ببافیم اینجا یه حفره میفته. پس این دوتا رو یه تاب به هم میدیم به این شکل. از زیرش رد میشه و میاد بالا. حالا دانه اول نبافته، یک دانه با رنگ دوم رو بافته میشه. نخ روی بافت میمونه. از زیرش رنگ زمینه میاد بالا، رو میبافیم. دوباره میذاریمش پایین. از روی بافت رنگ دوم بالا میاد. این دوتا رو میذاریم کنار، تکرار میشه. 3 تا رو. 1 2 3. اون طرف 3 تا زیر بود، اما چون که پشت بافت هستیم رو میشه. میذاریمش روی بافت. از زیر بافت رنگ زمینه میاد بالا، رو میبافیم. باز میبینید این نخ باید به اندازه باشه. پایین نگه میداریم. از رو نخ بالا میاد، 3 تا رو میبافیم. 1 2 3. روی بافت نگه میداریم. از زیرش با رنگ دوم 1 رو و در انتها 2 تا رو با رنگ دوم بافته میشه. نخو نگه میداریم. دانه آخر رو بافته میشه. مدلمون افتاد. یه تکرار دیگه که ببافم قشنگتر دیده میشه. خیلی راحته، خیلی. فقط کافیه به نکته هایی که میگم توجه کنید و یک بار این نمونه رو ببافید که الان میگم دیگه 4 با هم میبافیم و بعد میریم برای اندازه گرفتن. بافت فوق العاده راحت و آسونی داره. فکر میکنم این آموزش بعد جزء آموزش های خصوصی قرار میگرفت که من اومدم روی این کانال یوتیوبم برای شما آموزش عمومی قرار دادم. چرا؟ چون که دوست داشتم همه این بافت رو امتحان کنید. خیلی دوست داشتنیه و میشه روی مدل های دیگه مثلا ژیله و اینا که خیلی دوست دارید ببافید، امتحان کنید. دوستانی که وارد هستن قطعا میتونن ببافنش. برای ادامه بافت یک مرتبه دیگه من این 4 رج رو میبافم یه کوچولو سریع‌تر. که میخوایم تکرار رو ببافیم و ببینید میشه رنگ دوم، رنگ اول و بعد از اون 3 تا رنگ دوم، یه دونه رنگ اول.
این دانه میخواد رنگ اول بافته بشه، رنگ دوم بافته بشه، دوباره مثل رج 4 یه تاب بهش میدیم که بچسبه به دانه اول و بعد شروع کنیم به بافتن. دانه اول نبافته، یک زیر، نخ روی بافت میمونه. از پشت بافت یه کوچولو هم نخو میکشم که این دانه سر جاش بره، زیر، دوباره. از اینجا به بعد تکراره 3 تا زیر با رنگ دوم، یه دونه زیر با رنگ زمین. نخ روی بافت میمونه، از زیرش میاد بالا میبافیم. میدونم شاید یکم براتون پیچیده باشه ولی من اون بالا نقشه هم براتون گذاشتم، به علائمم توجه کنید، به راحتی میبافید. 3 تا زیر روی بافت میمونه، رو میبافیم و در آخر بعد از اینکه تکرارمون رو بافتیم 2 تا دانه زیر با رنگ دوم، دانه آخر زیر بافته میشه. برمیگردیم پشت بافت رج دوم، 3 دانه با رنگ زمینه از رو بافته میشه و 1 دانه رنگ دوم. دانه اول نبافته، 3 تا رو، 1 2 3. همیشه برای اولین بار که میخوایم ببافیم این دانه رو یه کوچولو میکشیم، از روی بافت میاد، 1 رو، دوباره نخ روی بافت میمونه، 3 تا رو با رنگ زمینه، 1 2 3، نخ زیر میمونه، از روش میاد، 1 رو، دوباره 1 2 3، رو میبافیم، رو میمونه، از زیرش دانه آخر که حاشیه هست رو. برمیگردیم، میبینید طرحمون افتاد. رج سوم رو میخوایم ببافیم. دانه اول رو که نبافته میگیریم، 3 تا رنگ زمینه میبافیم، 1 2 3، نخ زیر میمونه، از روی باف رنگ دوم میاد بالا و 1 زیر میبافیم، دوباره روی باف میمونه، از زیرش رنگ زمینه میاد، 3 تا زیر، 1 2 3، میره پایین، از روی بافت نخ میاد بالا، 1 زیر، 1 2 3، پایین میمونه، از روش رد میشه، دانه آخر زیر و دانه حاشیه بافته میشه. برمیگردیم رج 4، یه تاب به نخ میدیم، نبافته، 1 دانه رو بافته میشه، رو میمونه، با رنگ زمینه 1 دانه رو بافته میشه و از اینجا به بعد تکرارمون شروع میشه. 3 دانه رنگ دوم، 1 2 3، نخ روی باف میمونه، 1 دانه رنگ زمینه، پایین میمونه، 3 تا رنگ دوم، رو میمونه، 1 بافت و در انتها 2 تا دانه رنگ دوم رو بافته میشه، دانه آخر رو. و طرحمون کاملا خودشو داره نشون میده. یه مروری داشته باشیم. ما اول کشبافت میبافیم و بعد مدل رو. کشبافت رو با میل نیم شماره کمتر میبافیم که من با شماره 3 بافتم و بعد میایم بافت مدل. انتخاب میکنیم که یکی از نخها رو قرار بگیره که این پشت بافت به این تمیزی در میاد. نخ رنگ دوم رو من رو قرار دادم و رنگ زمینه زیر. اول بافتمون زیر هستش.
یک دانه رنگ دوم، یک دانه رنگ اول زمینه میذاریم کنار. از تکرارهای بعدی میشه 3 تا رنگ دوم، یه دونه رنگ زمینه و این بافت تکرار میشه. در آخر 2 تا دانه رنگ دوم. تعداد دانه‌ای هم که سر گرفتیم ضریب 4 به علاوه این 2 تا هستش که برای حاشیه در نظر گرفتیم که بافتمون این بره داخل درس و بافتمون بچسبه به هم تمیز در. رج دوم پشت بافت میشه 3 تا رنگ زمینه، یه دونه رنگ دوم و پشت بافت رج‌های زوج دانه هامون رو بافته میشه. رج سوم 3 دانه رنگ زمینه، یک دانه رنگ دوم، 3 دانه، یک دانه، همینطور تکرار میشه تا برسیم به رج چهارم. رج چهارم میایم به این صورت میبافیم. رو هستش، رج زوجه. یک دانه رنگ دوم، یک دانه رنگ زمینه و بعد تکراره. 3 تا رنگ دوم، یه دونه رنگ زمینه، 3 تا، یه دونه و در آخر 2 تا رنگ دوم. این بافت رو میبافیم. قبل از اینکه ببافیم من بهتون طریقه اندازه گیری رو میگم. این بافت رو اندازه میزنیم. چند تا رو؟ 12 تا دانه‌ای که وسط قرار گرفته، یعنی دانه حاشیه حساب نمیشه. الان ببینید از اینجا تا اینجا 5 سانته. پس 12 تا دانه ما میشه 5 سانت. یادداشت میکنیم 12 تا دانه. بعد دور سرمون 52 منهای 2 از روی جدول انتخاب کنیم. 2 سانت کم میکنیم 50. ما 12 تا دانه‌ای که بافتیم 5 سانت داد. برای 50 سانتی متر دور سرمون چند تا دانه میخوایم؟ میایم اینو انجام میدیم. این رابطه رو می‌نویسیم. میشه 12 تعداد دانه‌ای که بافتیم ضرب در دور سر تقسیم بر اندازه اون تعداد دانه 5 میشه 100. این خیلی مهمه این عددی که به دست میاد بخش پذیر بر 4 باشه، چون مدلمون 4 دانه هستش. پس تقسیم میکنیم، بعد باقی مانده 0 بشه. 120 تقسیم بر 4 30. با ماشین حساب گوشی انجام بدید، راحته. به فرض مثال یه دور سری بود یا اندازه‌ای بودش که عددمون این شکلی در اومد، اعشاری. الان اگه 48 تا انتخاب کنیم عددمون اعشاری میشه. حالا میایم چیکار میکنیم؟ اولا که عدد باید یه عدد صحیح باشه، اعشار نباید داشته باشه. این عددم باید تقسیم بر 4 بشه و باقی ماندهش 0 بشه. 115 ممیز 2 رو که میذاریم کنار. 115 وقتی که به 4 تقسیم کنیم 3 تا دانه اضافه میاد. پس 1 دانه بهش اضافه بشه به 4 بخش پذیره، میشه 116. حالا امتحان کنید ببینید این 4 تاست، اختلافش 4 تاه. من براتون نوشتم ببینید 115 بعدش میشه 116، قبلش هم 114 113 112. حالا میتونید بعدیاش هم بنویسید. ساده ترین راه اینه عددهای قبل و بعد رو بنویسید تا 4 تا. تا 4 تا یعنی به دست میاد بالاخره یکی از این عددهای قبلی به 4 بخش پذیر میشه، اون عدد رو انتخاب کنید. ما الان اینجا 116 داریم که بهش خیلی نزدیکه و 112 داریم که بهش دوره. پس 116 رو انتخاب میکنیم و با این 116 تا بافتمون رو شروع میکنیم. اگر خواستیم بدون درد روی میل 40 سانت ببافیم همین تعداد به علاوه 1 که ابتدا انتها بچسبه به هم، و اگر خواستیم روی 2 میل ببافیم به علاوه 2. حالا که اندازه رو گفتم ما باید این بافت رو ببافیم تا 2 سانت کمتر از قد کلاه برای این 6 رجی که میخوایم کاهشی ببافیم. وقتی که برسیم به اون قسمت دانه هامون باید 2 تا یکی بشه. روی همین بافتم بهتون میگم شما دیگه روی نمونه اصلی ببافید. ما دیگه به رنگ دوم کاری نداریم، فقط با رنگ اول میبافیم. دانه اول رو نبافته میگیریم، تمام دانه ها 2 تا یکی میشه. 2 تا یکی از زیر هستش. روش بافت روی 2 میل و بافت روی میلگرد
میلگرد کوتاه یعنی بافت بدون درز متفاوته. اینو دقت داشته باشید. 2 تا 1. دانه آخر زیر. برمیگردیم. رج بعدی تمام دانه ها رو بافته میشه. رو میبافیم. دوباره رج سوم تمام دانه ها 2 تا 1 میشه. 2 تا 1 از زیر. دانه هامون نصف شد. 1 مرتبه دیگه نصف شد. دانه آخر هم که زیر. رج چهارم تمام دانه ها رو بافته میشه. و باز 1 مرتبه دیگه 2 تا 1 بریم. خب اینجا چون تکرارم فرد بود 3 تا دانه مونده، با این یکی میکنم. نبافته 2 تا 1 2 تا 1. به این شکل برمیگردیم. اینجا رج آخره. دانه اول نبافته رو میبافیم. نخ رو قطع میکنیم و دانه ها رو یک جا کور میکنیم. درز رو میدوزیم. این میشه بافتمون با درز. پس 1 مرتبه دیگه بگم. هر چند تا دانه ای که داشتیم نصف شد. من 82 تا داشتم. این وسطش رو در نظر میگیریم. اون 80 تا دانه اولیه، این 116 تا یا این 120 تایی که به دست آوردیم، این ملاک نصف میشه. 120 تا میشه 60 تا. رج بعدی که ساده میبافیم. دوباره رج بعد یکی میشه. 60 تا میشه 30 تا و باز یکی میشه. 1 رج ساده میبافیم و یکی میشه 15 تا. دوباره 1 رج ساده میبافیم دیگه بافتمون تمام میشه. و این دوتا رو به این صورت کنار هم قرار میدیم. با این نخ اضافه ای که نگه میداریم شروع میکنیم به دوختن. تمام میشه. این یه نمونه کوچیک از کلاه با درز. بریم بدون درز ببافیم. از اونجایی که میدونم الان خیلی از دوستان ویدیو رو ترک میکنن، لایک و کامنت یادت نره. خیلی برای این آموزش زحمت کشیدم. هم با درز بهت یاد دادم، هم الان میریم بدون درز میبافیم. هر سوالی هم که داشتی من همینجا زیر این پست جوابگو هستم، زیر پست کانال یوتیوب. سوالتو بپرس. ولی قبلش به توصیه میکنم 1 مرتبه دیگه فیلمو از اول ببینی و یادداشت کنی نکته ها رو. مهمه یادداشت کنید و بعد شروع کنید به بافتن. برای اینکه کلاهمون رو بدون درز ببافیم ما میلگرد کوتاه 40 سانت میخوایم. اینا هستش. برای من مارک نیت برو هست. شما میتونید از مارکای معمولی هم استفاده کنید. و اینکه اگر 1 شماره هم داشته باشید کافیه. برای جمع کردن بالای کلاه روی این آموزش نیازی به 5 میل نداریم. بهتون یاد میدم با همین میل پیش بریم. ساده کردم این آموزش رو دیگه، یعنی همه بتونید ببافید. فقط اگر یه دونه از این میل ها داشته باشید. اگر هم نداشتید که برگردید آموزش ابتدا رو ببینید، ابتدای آموزش رو ببینید، با 2 میل ببافید. خب حالا چرا 2 تا داریم؟ کش بافت رو با میل کمتر سر میگیریم و میبافیم. مدل رو با میل بیشتر میبافیم. برای اینکه روی این بافت دیده بشه من با کانوای توسی براتون سر میگیرم. ما باید 80 تا دانه سر بگیریم. اولی رو به این صورت گرفتم و حالا 80 تا دانه سر میگیریم. گفتم دیگه وقتی که روی میلگرد هستیم، میلگرد 40 سانت، 1 دانه بیشتر سر میگیریم که آخر بافت این 2 تا دانه یکی میشه و تعداد دانه هامون همون تعداد اولیه میشه. به صورت معمولی سر میگیریم. فقط حواسمون هستش که بین دانه ها یه فاصله ای باشه. این فاصله باید یکسان باشه. شما باید طبق اندازه‌ای که به دست آوردید، تعداد دانه‌ای مورد نظرتون رو به دست آوردید، به اون تعداد سر بگیرید. پس 80 تای من به دور سرم و نخ و شماره میلم بستگی داره. من الان دارم میگم، بعدا نگید که مثلا من با نخ بیبی 80 تا سر انداختم کوچیک شد.
شما باید نمونه ببافی، اندازه رو به دست بیاری، تعداد دانه مورد نظرت به دست بیاد. من سر گرفتم، برگشتم. خب ببینید به این صورت میل رو نگه میداریم. تمام دانه ها باید برگرده به داخل. به این صورت هیچ پیچ خوردگی نداشته باشه. دانه ها رو میگیریم، میکشیم، میاریم سر میل. نشانه این که اندازه هستش اینه که ابتدا و انتها به راحتی به هم برسه. اگه دیدید نمیرسه یا داره به سختی میرسه یعنی که سفت سر گرفتی. بشکافید دوباره اینجا. میل سمت چپ داخل آخرین دانه میشه. از حلقه عقبی به این صورت ضربدری میشه. با استفاده از نوک میل سمت راست دانه اول رو میگیریم، از تو دل دانه آخر بیرون میکشیم. این نخ رو میکشیم و پشت بافت گره میزنیم. این دانه برمیگرده روی میل چپ و ما اینجا یه مارکر میذاریم. اگر هم نبود این نخ میشه نشانه ما. اینجا مارکر میخواییم کش بافت ببافیم. کش بافت زیر رو. دانه اول از سمت راست وارد میشیم، از سمت چپ حلقه جلویی وارد میشیم، زیر میبافیم. برای بافت دانه رو وارد دانه میشیم، نخو میندازیم روی میل، به پشت بافت میریم. دوباره دانه زیر از سمت چپ حلقه جلویی زیر میبافیم، وارد دانه میشیم، نخو میندازیم روی میل، به پشت بافت میبریم. همین بافت تکرار میشه. زیر، رو و رج اول ما باید دانه ها رو کمک کنیم. از این سمت دانه ها رو هل میدیم به سمت چپ. زیر و رو میبافیم تا برسیم به سر رج. دارم میرسم به دانه های انتهایی. زیر و رو بافته میشه. همینطور زیر، رو. بافت دانه رو یکم متفاوته دیگه که اونم به مرور عادت میکنیم. مارکر رد میشه. این رج و تمام رج های بعدی به همین صورت بافته میشه. دانه زیر، زیر، دانه رو، رو. برای بافت دانه زیر از سمت چپ حلقه جلویی وارد میشیم، نخو میگیریم و میبافیم. برای دانه رو از سمت راست وارد میشیم، نخ روی میل میفته و به پشت بافت میره. همینطور دانه ها باید بافته بشن. زیر، رو. تمام بافت ما به همین صورت روی گرد بافی. رج برگشتی وجود نداره. هر دانه همونطور که هست بافت نمیشه. میبافیم، میرسیم به سر رج، دوباره تکرار میکنیم. من برای این کش بافت 6 سانت بافتم. برای بزرگسال 5 الی 6 سانت. برای سن کمتر 4-5 سانت. برای بچه ها کودک 3 سانت کافیه. برمیگردم. من تا اینجا بافتم، برگشتم. چند رج بافتم؟ 2 4 6 8 10 12 14 رج بافتم، اما به شما سانت میگم. سانت مهمه. 6 سانت کش بافتمون. اوکی. خب ما اینجا باید بریم سراغ رنگ دوممون که من رنگ شیری برداشتم. این دوتا رو به هم گره میزنیم به این صورت و میاریم گره این ابتدا بچه. خب نقشه ما 4 تاست. 4 دانه تکرار میشه. من پترن بافت اون کنار میذارم، میبینید که به چه صورتی هستش. 4 دانه، 4 رج بافته میشه. تمام رج ها از روی بافت میبافیم. دانه اول رو باید سفید ببافیم، دانه دوم مشکی، 2 تا دانه بعدی سفید و همین الگو تکرار میشه. خب فقط حواسمون باید به تغییر رنگ باشه. رنگ سفید رو بمونه، رنگ مشکی زیر. زیر میبافیم. تمام بافتمون هم دانه های زیر هستش. ببینید این نخ گفتم رو میذاریمش، میبریم این طرف. نخ مشکی از زیرش میاد، زیر میبافیم. درسته؟ ببینید این الان از روش رد شد اومد. دوتای بعدی زیر که از سمت چپ داریم میبافیم. یک مرتبه الگوی ما بافته شد. همین باید تکرار بشه.
یک زیر با سفید، یک زیر با مشکی، 2 تا زیر با سفید. حالا ببینید الان که الگو رو تکرار کنیم پشت هم 3 تا سفید میفته. پس ما این سفید اول رو ندید میگیریم، میشه یک مشکی 3 تا سفید، یک مشکی 3 تا سفید تا انتها. آخرین تکرار ما میشه 2 تا سفید. این یه نکته خیلی مهمیه که باید رعایت کنیم. الگومون به این صورته، ولی وقتی ما پشت هم میبافیم 3 تا سفید کنار هم میفته، اشتباه نگیرید. پس دانه بعدی هم سفید بافته میشه. خب حالا نخو میذاریم سمت راست، با رنگ مشکی میبافیم یک زیر. و اینکه اینجا حتما نخ رو نگه دارید که اینطوری کشیده نشه. یک مشکی میبافیم، نخ همونجا میمونه، نخ سفید دوباره از رو میاد. 3 تا سفید، 1 2 3. من به این صورت میگم برای عزیزانی که مبتدی هستن اشتباه نکنن. نخو میذاریم این طرف. اگه شما حرفه‌ای هستید 2 رنگ رو بافتید همونطور ببافید. بازم دستمون رو میذاریم و دانه بعدی زیر بافته میشه، میذاریم کنار. دوباره این نخ ببینید این پشت نه خیلی باید کشیده بشه نه خیلی آزاد باشه که دانه هامون شل باشه. 3 تا زیر، 1 2 3. دوباره نخ رو میذاریم، یک دانه با مشکی میبافیم. حالا من میارم این طرف شکل معمول براتون ببافم. ببینید سه تا زیر میبافیم، نخ رو میذاریم این طرف با مشکی. دوباره این نخ باید بیاد از رو قرار بگیره. سه تا زیر بافتم. این بار باید مشکی از زیر بافته بشه که رنگ سفید میاد پشت دانه مشکی قرار میگیره. به همین شکل ما باید ادامه بدیم. خیلی مهمه که تمیز باشه. 2 رنگ بافی کار خاصی نداره، ولی این تمیز بودنه که نشونه حرفه‌ای بودن ماست. تا انتهای رج میبافم. همینطور بافتم، دارم میرسم به دانه های انتهایی. چند تا رو با هم ببافیم. مشکی میبافیم، رنگ سفید رو از رو میاریم، 3 تا سفید میبافیم و دوباره رنگ مشکی رو از زیر میاریم، مشکی رو میبافیم، نخو میذاریم پایین، رنگ سفید از روش میاد و همونطور که گفتم آخرین تکرار میشه 2 تا سفید. رج دوم مارکر رو رد میکنیم، میشه 1 سفید، باز نخ روی باف میمونه، نخ مشکی رو میمونه و این بار جاشون عوض میشه دیگه. 3 تا مشکی، 1 2 3 و همین باف تکرار میشه. نخ مشکی زیر هستش، سفید رو میاریم میبافیم. این بار از 3 تا سفید رد میشه، مواظبیم که نخمون کشیده نشه. 3 تا مشکی، 1 2 3. تمام بافت زیر هستش، سفید نخ روی باف میمونه، جاشو عوض میکنیم. 3 تا مشکی. خب همینه تا انتها به همین صورت میبافیم. پس رج اول ببینید این 4 تا بود، سفید مشکی 2 تا سفید. رج دوم سفید 3 تا مشکی. همینه، جا به جا میشه. یکم ببافیم دیگه مدلمون میفته. پس همینو میبافیم، 1 سفید، فقط نخ رو درست رد کنید. 3 تا مشکی، نخ مشکی من الان زیر هستش، نخ سفیدم روه. سفید
مشکی از زیرش میاد، 3 تا مشکی میبافیم تا انتها میبافم. دوباره بافتم، رسیدم به دونه های انتهایی، 3 تا زیر، 1 2 3. خب مارکر رو رد میکنیم تا اینجا. به این بری رج سوم برعکس رج دوم، 3 تا زیر، 1. خب فقط قبلش چون که فاصلمون بین این نخ خیلی زیاد میشه، 6 تا دانه میشه، ما باید به نخ سفیدمون یه تاب بدیم. ببینید اینو میندازیم روش و میاریم بالا، به این شکل رد شد از این پشت. خب حالا 3 تا زیر میبافیم، 1 2 3. نخمون زیر میمونه، نخ سفید رو میاریم بالا، میبینید این پشت یکم میکشیمش اندازه باشه، 1 زیر میبافیم. پس شد 3 تا مشکی، یه دونه سفید، 1 2 3. نخمون پایین میمونه، با نخ سفید یه دونه میبافیم. دوباره 1 2 3 مشکی، نخمون پایین میمونه، نخ سفید رو میاریم، یه دونه میبافیم. پشت بافت رو ببینید، میبینید این نخ نه اونقدریه که دانه ها شل بشه، نه اونقدریه که باعث بشه کشیده بشه. همین بافت تکرار میشه، میبینید مدل داره میفته. 4 تا دانه. رسیدم به آخر، 3 تا مشکی، 1 2 3. پایین میمونه، رنگ سفید رو میاریم، 1 زیر میبافیم و مارکر رو رد میکنیم، میرسیم به رج 4م، برعکس رج اوله. 2 تا سفید میبافیم، 1 مشکی میبافیم و دوباره نخو میاریم از روش بالا، 1 سفید میبافیم. همین الگو تکرار میشه دقیقا مثل رج اول. الان که تکرار بکنیم 3 تا سفید پشت سر هم میفته. این بار 2 تا سفید رو ندید میگیریم، میگیم 1 مشکی، 3 تا سفید، 3. نخ سفیدمون رو نگه میداریم، یه دونه مشکی میبافیم، دوباره نخ زیر نگه میداریم، 3 تا سفید میبافیم، 1 2 3. نخ روی بافت، 1 مشکی، نخ میره زیر، از رو میاریم نخو، 3 تا سفید. حالا ببینیم چی شد و بافت ما کامل شد. طرح خوشگل ما افتاد و میبینید که چقدر خوبه، پشتش هم چقدر تمیزه. اوکی، حالا باید همینو ادامه بدیم. در انتها 3 تا مشکی، 3 تا سفید که میبافیم، در انتها یه دونه سفید میمونه. حالا اینجا باز برمیگردم، رسیدم مشکی، 3 تا زیر بافتم، الان میشه مشکی، یه دونه مشکی، نخ پایین میمونه و آخری میشه 1 سفید. و از اینجا به بعد 4 رجی رو که بافتیم تکرار میشه. یه کوچولو ببافم. اولی سفید، خب گفتیم که این اولی رو ندید میگیریم، بعدش میشه 1 مشکی، 3 تا سفید، 1 2 3. عین هم 1 مشکی، نخ پایین میمونه، سفید از رو میاد، 2 3. میبینید؟ اوکی. خب حالا برگردیم، فقط
اینجا ببینید چیزی میبینید؟ نه، همه نخها تمیز و مرتب رد شده. به همین صورت این 4 تکرار میشه تا برسیم به 2 سانت مونده به قد کلاه. یعنی 2 سانت آخر رو ما کاهشی میبافیم. و اینجا ببینید الان پترن روی نقشمون روی رنگ مشکی کامل افتاده، اما روی رنگ سفید نصفش رفته بالا، نصف است. خب الان من 2 درجه دیگه ببافم روی این رنگ، این قسمت بالایی هم سفید کاملا دیده میشه. در ادامه فیلمو که ببینید که من بافت رو تا بالا بافتم کاملا مشخصه و میتونید ببینید اون حالت قشنگی که این بافت ایجاد میکنه. خیلی دوستش دارم. حالا نمیدونم با قلابم ببافم یا نبافم، چون من هم 2 میل کار میکنم هم قلاب. مطمئنم الان دوستانی هستن که 2 میل رو وارد نیستن و قلاب بلدن. اگر قلابش دوست داری حتما تو کامنت ها بهم بگو. من تا اینجا بافتم. بابت صدام عذر میخوام. اول از همه سانت بزنیم. ما باید ببافیم تا 2 سانت مونده به قد مورد نظرمون که الان براتون اینجا یه جدول میذارم. قدمون میشه این قد. الان برای من 20 سانته. من میخوام کلاه هم 22 سانت باشه. این 2 سانتی که میگم ما 6 رج دیگه باید ببافیم اینجا. خب حالا به نکاتی که میگم کاملا توجه کنید. رج آخری که میبافیم یکی از این 2 رج مشکی باید باشه. چرا؟ چون که 6 رج بالایی رو هم فقط و فقط با رنگ مشکی میبافیم. و یه نکته دیگه براتون بگم. ببینید الان وقتی که ما حرفه‌ای تر بشیم و بخوایم 2 رنگ بافی رو انجام بدیم، الان بافت به این صورت: 3 تا مشکی، یه سفید. 3 تا مشکی، 2، 3. وقتی که میخوایم سفید رو ببافیم نخ رو دیگه از انگشتمون در نمیاریم. وارد دانه میشیم، این نخ رو میاریم با دست راستمون میندازیم روی میل، بیرون میکشیم. 1، 2، 3. وارد دانه میشیم، نخ رو میندازیم، بیرون میکشیم. به این صورت تند و تند میبافیم. برعکسش هم به همین صورت. وقتی با سفید میبافیم از این طرف مشکی رو میاریم بالا. اینو تا انتهای رنج ببافم. بافتم، رسیدم به انتها و ببینید اینجا، میبینید چقدر کشسانی داره. نخهای پشت بافتم به همین صورت، به همین شکل باید در بیاد. یعنی نه اینکه بافتمون جمع بشه، نه اینکه خیلی نخها شلوول باشه این پشت. و اینکه هر چند رنجی نگاه کنید که بافت دقیقاً همین بافت در اومده باشه. و وقتی که بهتون گفتم اون نکته‌ای که گفتم دانه اول رو بذارید کنار و بعد از اون تکرار رو حساب کنید، به اون روش که ببافید کاملاً درست در میاد. احتمال خطا 0 میشه. از اینجا به بعد که قدمون کامل شده، البته 2 سانت مونده، فقط با رنگ مشکی میبافیم، رنگ زمین. الان رنگ سفید رو قطع نمی کنم، بعدا میام قطع میکنم. مارکر رو رد میکنیم. ببینید ما 6 رج داریم. 2 رج، تمام دانه ها یکی میشه. رج بعد همون تعداد دانه رو میبافیم. دوباره تمام دانه ها یکی میشه. 1 رج ساده میبافیم و این کار 3 مرتبه تکرار میشه. الان این 2 تا دانه با هم از سمت چپ یکی میشه، یعنی زیر میبافیم. این 2 تا دانه با هم از سمت چپ زیر بافته میشه. به همین شکل. نیازی هم به 5 میل نداریم. با همین میل جمعش میکنیم. تمام دانه ها 2 تا یکی میشه. چند تا دانه داشتیم؟ 80 تا دانه داشتیم. درسته؟ وقتی که یکی کنیم میشه 40 تا دانه. حالا الان بهتون میگم وقتی که حرکت کردن دانه ها سخت شد چیکار کنیم. از این قسمت، یعنی نقطه مقابل جایی که داریم میبافیم، بافتمون رو تا میزنیم، سیم رو بیرون میکشیم. دیدید؟ حالا دانه ها رو حرکت میدیم، از این ور میاریم، از این طرف هم همینطور.
هر جا دیدید دانه حرکت نمیکنه این کار رو انجام بدید. سیمو بکشید بیرون، دانه ها حرکت میکنن. سیمو با دستم نگه داشتم که در نره. دوتا یکی، دوتا یکی. رج بعدی همین تعداد دانه باید بافته بشه، یعنی دیگه رج بعد مثل برگشت 2 میل هستش. دانه ها باید بیاد روی قسمت میل، دیگه روی سیم نمونه. برم یکم ببافم برگردم. این تعداد دانه باقی مونده. قبلش این نخ سفید رو یکم بلندتر میگیرم، دیگه قطعش میکنم چون که کاری بهش نداریم. و بعد با یک قلاب میام همینجا پشت باف محکمش میکنم. به این صورت یک بست میزنم. حواستون باشه خیلی نکشید چون الان این حلقه روی سیم هستش، روی میل نیستش. بعدن در انتها اینو با سوزن میبریم داخل بافت. بافتم رسیدم به انتها. اینم از دوتای آخر. مارکر رو رد میکنیم. همونطور که گفتم تمام دانه ها زیر بافته میشه. از سمت چپ مثل قبل میبافیم زیر. 40 تا دانه هامون نصف شد. هر چند تا دانه که داشتید نصف شد. میبافم و باز سیم رو بیرون میکشم که راحت تر حرکت کنه. تو تمام بافت های بدون درز میتونید از این کلک با سیم بلند استفاده کنید. یعنی حتی اون میلگرد سیمی بلندا میتونید استفاده کنید. باید از ما بین دانه ها سیم رو بیرون بکشید. ادامه میدم. بافتم رسیدم به انتها. خب دوباره ما باید دوتا یکی داشته باشیم. دوتا دانه با هم از سمت چپ یکی میشه. تمام دانه ها دوتا یکی میشه و این بار میرسیم به 20 دانه. من اینجا 5 بین رو گذاشتم و آماده، ولی این بار گفتم که با همین میل ببافم که ببینید میشه، ممکنه. قبلا که این میلا نبود چیکار میکردیم؟ اما خب درستش اینه که با ابزار مناسب انجام بدیم، ببافیم. اما نباشه هم ما میبافیم، منتظر ابزار نمیمونیم. دیدید دیگه اولش هم براتون بافت 2 میل رو گذاشتم، یعنی با درز. این بار همیشه می اومدم اول بافت بدون درز رو یاد میدادم، بعد بافت با درز. دوستان فکر میکردن که فقط بدون درز میشه بافت. این بار جابجا گذاشتم. نمیدونم چطوری بگم که همه نکات رو متوجه بشن دوستانی که یکم عجله دارن. نیست
دایرکت میدن که نیستش. آموزش نبود، 2 میل نبود که با درز بود، بدون درز بود. برعکسش این اسکارفی که بافتی 2 میلش نبود، فقط با قلابه. خیلی دوست دارم بدونم، یعنی اینو یه جوری من یاد بدم که یه سرچ ساده است، یه نگاه ساده است. میدونی یاد بچه ها میفتم، خودم که زمانی که مامانم مثلا بهم میگفت برو دنبال یه چیزی بگرد، اونو برای من بیار، میرفتم یه نگاه میکردم تو کشو، مثلا میگفت یه کفگیر بیار، یه کشو نگاه میکردم نیستش، مامانم میرفت میگه هست. الان که خودم مامان شدم دقیقا همینه، به دخترم میگم برو تو کمد شال بیار، یعنی همه چی هست تا الا اون شاله، ولی وقتی من میرم میبینم همونجاست داره نگاه میکنه. نمیدونم، به خاطر همین الان همتون رو دخترام صدا میکنم، چون دقیقا همین حس رو دارم. میبافم تا انتها، دارم میرسم به انتهای رج. خب حالا دیگه تعداد دانه هامون خیلی کم شده، ما باید از اول سیمو میارم بیرون. ببینید از 2 تا قسمت باید دیگه سیم رو بکشیم بیرون، یکی این طرف، یکی سمت مقابلش. خب حالا ببینید میکشم تا دانه ها بیاد روی میل. از این طرف هم به همین صورت. دیدید به این شکل شد. وقتی که خیلی کم میشه دانه ها دیگه باید به این شکل ببافیم. 2 تا یکی، 2 تا یکی. مارکر رو رد میکنیم، رج سوم تمام دانه ها از زیر بافته میشه. حالا ببینید به راحتی جای سیما عوض میشه. تا آخر میبافم، اینجا که هست میاریم بیرون. خب حالا یه چند تا دانه این ورتر، دانه ها میاد روی میل از این سمت. سیم رو بیرون میکشیم، این تعداد دانه اون پشت میمونه و این ور ما میبافیم. دانه های روی میل چپ رو بیشتر در نظر میگیریم که کارمون سریعتر پیش بره، این ور کمتر در نظر میگیریم. دوباره ببینید مثلا این ور الان به این شکل. میبافیم. مارکر رو رد میکنیم و دوباره تمام دانه ها یکی میشه. مارکر رو رد میکنیم، 2 تا یکی، 2 تا یکی. ادامه میدیم، 2 تا یکی، 2 تا یکی، 2 تا یکی.
هر جا دیدید دانه ها سخت حرکت میکنه جابجا کنید. من که رو نمیرم ادامه میدم. همین که نگرفتم روی 5 میل خیلیه. دیگه آخرین بار. البته یک رنج دیگه هم باقی مونده. تمام دونه ها رو میارم اینور و از این طرف اینجا کم برمیدارم که سریع بافته بشه. 3 تا دونه این ور گرفتم ولی این ور تعداد دونه های بیشتری گرفتم. به 2 تا یکی ادامه میدیم. مارکر رو رد میکنیم. 10 تا دانه باقی مونده. این 10 تا باید زیر بافته بشه. این تعداد دانه میاد روی میل. از این ور در میاریم. دوباره ببینید اینجا چقدر قشنگ جمع شد. در انتها بهتون نشون میدم گرد بافتم. دانه ها کم شد، تقسیم بندیشون راحت تر شد. امان از این صدای من. خب تموم شد دیگه. مارکر رو بر میداریم. 10 تا دانه مونده. به این شکل بالای کلاهمون جمع شد. وقتی که روی سر بشینه کاملا کیپ میشه، نگران نباشید. البته که یه نمه اینجاش چین داره دیگه، ولی خب طبیعیه. ما نمیخواستیم مدلمون به هم بخوره. این خیلی مهمتره روی اینجور بافتا. نخمون رو یه ریزه بلندتر میگیریم، قطعش میکنیم حدوداً 20 سانت. حالا میگیرمش روی سوزن. گرفتم روی سوزن از همین سمت، یعنی دانه آخر. دانه ها رو میاریم روی میل و دونه دونه میگیریم روی سوزن. حواستون باشه تار و پود نخ از هم جدا نشه. الان یه راه دیگه بهتون میگم. این دوتا رو بیرون میکشیم. از ته سوزن استفاده میکنیم. حالا اگه از اون یکی سوزنای پلاستیکی باشه که خیلی بهتره. اینم کلک خوبی. ردش میکنیم. بافتمون رو میکشیم. خب ببینید اینجا اولین هستش. اینجا یه بست میزنیم. کاملا میکشیم تا این حفره کاملا بسته شد. بازم میکشیم. نخ رو از این حفره وسطی برمیگردونیم به داخل. میکشیم. محکمش میکنیم.
میبریم داخل بافت، اضافهش رو و قطعش میکنیم. ما بقیه اضافه نخ‌ها رو هم به همین صورت میگیریم روی سوزن و میبریم داخل بافت. این یکی سفیده و نخ ابتدا و تمام. میتونیم از پمپم مشکی براش میتونیم سفیدم بزنیم، مشکی قشنگتر. خیلی خوشگله، مبارکتون باشه. بافتید حتما تو گروه قشنگه تلگرام برام عکس بافت کاملتون رو بفرستید و بگید که از این آموزش استفاده کردید تا دوستان دیگرتون هم مطلع بشن، بیان ببینن و ببافن، کیفشو ببرن. خیلی دوستش دارم طرحشو، خیلی نانازه. تا آموزش بعدی که نمیدونم قلاب باشه یا دومین، شما پیشنهاد بدید. خدا نگهدارتون.